سلام بر شما عزیزان، سلام بر مبارزین راه آزادی. آنچه امروز در ایران می‌گذرد چیزی جز جنایت بر علیه بشریت نیست. مردم بندر عباس امروز در سوگند، اما این سوگ و غم فقط مختص به این شهر نیست. تمام شهرهای ایران در سوگند. همه در غم آنها شریک هستیم. مردم ایران، فرزندان ایران، شما کجا ایستادید؟ چه می‌خواهید بکنید؟ امروز، فردا. من آن روزها در خیابان بودم، از غمی که از تاریکی که بر چشمانم نشسته و غمی که بر دلم مانده، اما با صدایی که هنوز خاموش نشده، از شما عزیزان، از شما مردم ایران خواهانم که با تمام توانی که دارید به خیابان‌ها بریزید. به جمهوری اسلامی نه بگویید. جمهوری اسلامی از حضور مردم می‌هراسد. باید همه با هم متحد به خیابان‌ها بیاییم و به جمهوری اسلامی ضربه محکمی بزنیم تا سرنگونی. از شما مردم ایران خواهانم تمام توانی که دارید بیایید و با شعار زن زندگی آزادی، با شعار نه به جمهوری اسلامی ضربه بزنید به اون حکومت و تا سرنگونی از پای ننشینیم. من آن روزها در خیابان بودم و از شما خواهانم که برای آخرین ضربه‌ای که می‌خواهید به جمهوری اسلامی بزنید اقدام کنید و همه با هم بگوییم نه به جمهوری اسلامی، نه به جمهوری اسلامی. زن زندگی آزادی، زن زندگی آزادی. Frau Leben Freiheit, Frau Leben Freiheit. Jin Jian Azadi. Jin Jian Azadi. تشکر.